برخی از افراد علاقه زیادی به جمع‌آوری و دیدن سنگ‌های با ارزش دارند، اما مشکل اینجاست که در دنیا سنگ‌هایی وجود داره که هر کسی توانایی خرید اونها رو نداره و فقط ثروتمندترین‌ها میتونن اونها رو خریداری کنن که توی این ویدیو خفن‌ترین و با ارزش‌ترین سنگ‌های جهان رو معرفی کردن که آخری اونها از همشون گرونتر و خفن‌تره. فعلا بریم سراغ مورد اول، یعنی الماس صورتی که یکی از نادرترین انواع الماس ها هستش. این الماس به دلیل رنگ طبیعی و صورتی که داره بسیار محبوبه. الماس صورتی به عنوان یکی از جواهرات با ارزش و منحصر به فرد شناخته میشه و جزء سنگ‌های قیمتی و با ارزش در بازار جواهراته که عموماً در معدن الماس آرگیل که در غرب استرالیا واقع شده به دست می اومدن، ولی بعد از 37 سال فعالیت این معدن تعطیل شد. الماس صورتی به شدت کمیاب و در بین بقیه رنگ‌های الماس به غیر از رنگ قرمز کمیاب‌تر هست. نادر بودن الماس صورتی به معنی ارزش بسیار بالای اون هست و به عنوان نماد عشق، زیبایی و زنانگی شناخته میشه و معمولاً در طراحی و ساخت جواهراتی از جمله انگشترها، گوشواره‌ها، دستبندها و پابندها مورد استفاده قرار میگیره. برخی از الماس‌های صورتی در حراجی‌ها و مزایده‌های جهانی به قیمت‌های بسیار بالایی فروخته شدند. به عنوان مثال الماس صورتی پینگ استار در سال 2017 به قیمت 71,200,000 دلار به فروش رفت و به عنوان گرانترین الماس صورتی جهان ثبت شد. ارزش هر قیراط از این الماس 1,190,000 دلار هستش. زمرد هم یکی از گرانترین و معروفترین سنگ‌های قیمتیه که با رنگ سبز شفاف و کیفیت خاصی که داره خیلی محبوبه و به خاطر زیبایی و ارزش تاریخی و فرهنگیش از قدیم توجه خیلی‌ها رو به خودش جلب کرده. کیفیت یه زمرد بر اساس 4 عامل اصلی: رنگ، شفافیت، براقیت و خالصیت تعیین میشه و هرچی رنگ سبز اون پررنگتر و غیر مات‌تر باشه، ارزش اون چندین برابر میشه. زمردها معمولا در مناطق معدنی مشهوری مثل کلمبیا، برزیل و زامبیا استخراج میشن و معدن موضوع که در کلمبیا قرار داره بزرگترین معدن زمرد جهانه که زمردهای با کیفیت و بزرگی در اونجا استخراج میشن. سنگ زمرد به دلیل زیبایی و کیفیت ارزش بالایی داره و مورد استفاده در جواهرات و زیورالات زیادی قرار میگیره که هر قیراطش 305,000 دلار قیمت داره. مورد بعدی سنگ یاقوت هستش، اما قبل اینکه بریم سراغش ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید. یاقوت یکی از سنگ‌های قیمتی و قدیمیه که به دلیل رنگ‌ها و خواصی که داره از قدیم توجه بسیاری رو به خودش جلب کرده. یاقوت از خانواده معدنی کریستال هاست و معتبرترین و معروفترین اونها یاقوت قرمز هست. یاقوت در رنگ‌های مختلفی مانند قرمز، آبی، زرد، سبز و حتی بیرنگ وجود داره. هر رنگ یاقوت به علت وجود عناصر معدنی خاصی که در ساختار اون وجود داره ایجاد میشه. به عنوان مثال یاقوت قرمز به علت وجود کروم در ساختارش رنگ قرمزی رو نشون میده. این سنگ به دلیل سختی بالا و مقاومت در برابر خراشیدگی مناسب برای استفاده در جواهرات و زیورالات هستش. برای انتخاب و خرید یاقوت معیارهایی مانند رنگ، شفافیت، خلوص، براقیت و اندازه سنگ مورد توجه قرار میگیره. همچنین اصالت سنگ و گواهینامه از مهمترین عواملیه که باید در نظر گرفته بشه و قیمت هر قیراط از این یاقوت 1,180,000 دلاره. یشم سبز یکی دیگه از جواهرات لیست گرانترین سنگ‌های قیمتی جهانه. نوعی از اون که معروف یشم شاهنشاهی هست بیشترین درخواست رو در جهان داره. یشم سبز یکی از انواع نادر یشمه که به دلیل رنگ سبز زیبا و خصوصیات فیزیکی منحصر به فرد در جواهرسازی و تزیینات مورد استفاده قرار میگیره. این نوع یشم از خانواده پیروکسن ها بوده و یکی از دو نوع اصلی یشم ها هستش که برخی از منابع مهم یشم سبز در قزاقستان، گواتمالا و هند هستند. یشم سبز به دلیل زیبایی، سختی و ماندگاری خوب در جواهرسازی و صنایع دستی بسیار ارزشمنده. این سنگ به عنوان جواهری برای تولید انگشترها، گردنبندها، دستبندها و گوشواره‌ها و دیگر زیورالات استفاده میشه. همچنین یشم سبز در تزییناتی مانند ظروف یشمی، آثار هنری، مجسمه سازی و قطعات دکوراتیو نیز به کار گرفته میشه. قیمت هر قیراط از این سنگ با ارزش هم 3 میلیون دلار هستش. حالا که تا اینجای ویدیو رو نگاه کردین، بگین که کدوم سنگ رو بیشتر دوست داشتین. مورد آخر این لیست و گرانترین الماس جهان الماس آبیه و نادرترین الماس به حساب میاد که به دلیل رنگ طبیعی آبی که داره بسیار ارزشمند و محبوبه. الماس‌های آبی معمولاً در طیف رنگی آبی روشن تا آبی گرم و تیره وجود دارند.
که باعث زیبایی و جذابیت بیشتر در جواهرات میشن. یکی از معروف‌ترین الماس‌های آبی جهان الماس آبی هوب است که به عنوان یکی از بزرگترین و زیباترین الماس‌های آبی جهان شناخته میشه. قیمت این نوع الماس‌ها بستگی به عوامل مختلفی داره و معمولاً نسبت به بقیه الماس‌ها ارزش بیشتری دارن که وزن قیرات، شفافیت، براقیت، برش و کیفیت الماس در تعیین قیمت اون تاثیرگذاره و قیمت هر قیرات از این الماس با ارزش $3,930,000 هستش.